السلام علیکم افغانستان بنډار د نجیبې سره خپله دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د یو بل خوندور بنډار سره تاسو په خدمت کې حاضر یو او تاسو معلومه ده چې نن زموږ میلمه ډېر مهمه دی او د هغې عکس موږ تاسو د انسټاګرام کې د بنډار او په فیسبوک پاڼه باندې شریک کړی دی یو د کاندیدانو نه چې ریاست جمهوري ته هغوی کاندید شوي دي هغوی سره به نن مرکه لرو بنډار به ورسره لرو ځکه چې ډېرو خلکو دلته ایمیلونه کړي دي څوک د هغې تحصیل د اعلی چې هغې تحصیل دی هغې باره کې څوک د هغې ذاتي ژوند باره کې پوښتنې رالیږلي دا ټولې پوښتنې به د هغې څخه کوو او که تاسو هم پوښتنې کول غواړئ په دې بنډار کې د هغې څخه نو کولی شي د انسټاګرام یا هم د فیسبوک د لارې یا هم د بنډار @ariana television .com د لارې له موږ سره خپلې پوښتنې شریکې کړئ ایمیلونه راغلي دي دا به زه خپرونه کې شاملوم کومې چې زما نه پوښتنې دي هغه به زه ځواب ورکوم زینب صحیح ده خو زم د اشپزخانې خواته چې یلدا جان نن زمونږ د میلمه ته چه تیاری یلدا جان خوش آمدید سلام نجیبه جان خودت خوش آمدی تشکر یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال و سرحال باشین دوستای عزیز امشب شام من نظر گرفتم یک اسپاگتی به شما آماده کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میایم سر طرز تهیه‌اش صحبت میکنیم سپاگتی لازمه مواد کوفته‌ای غوښه نیمه کیلو 200 افغانۍ آش یو پاکټ 15 افغانۍ نخود یو قطعه 15 افغانۍ رومي بانجان نیمه کیلو 15 افغانۍ تازه مرچ د ضرورت وړ شبت یو دسته مستې یو قطعه 50 افغانۍ ښه نو سپاګیټي هغه خلک به خوري چې په ډایت باندې نه که خلک چې په ډایت وي هغه ورته خالی ګوري خو چې تو پخته میکنی بله دوستای عزیز ما یک پاکت اینجا آش داشتیم دوستای عزیز قبلا آش خود جوش دادیم وقتی کاش جوش میتین بسیار متوجه باشین که در بینش روغن هم پرتین نمک هم پرتین بخاطر که یکی دیگه نمیچسبه به این شکل دوستای عزیز دانه دانه میشه وقتی کاش جوش دادین صاف کردین دوستای عزیز یک ظرف میندازین اینجا گوشت کوفته داشتیم گوشت کوفته را طول پخته میکنین که برای چیز پخته میکنین برای منتو کوفته پاشانی رقم دوستای عزیز را تف میتین آماده میکنین کاملا پخته شه و نرم شه از این مساله که اینجا داریم مساله کوفته است یک قاشق نیم قاشق مرچ سرخ یک قاشق نمک چینایی و یک قاشق نمک عادی را میندازین میکسش میکنین دوستای عزیز بعد زیر کنار میمونین اینجا بنجرمی داریم بنجرمی را از تراشک میکشیم در دیگه بر سرخ میکنیم یک ساس برش جور میکنیم بعد از دوستای عزیز کوفته خود کترومی گت میکنیم و یک قطعه نخود داریم نخود هم اضافه میکنیم یا که قبلا جوش دادیم ایران پس دوباره میندازیم میکسش میکنیم مثل برنج واره برای 10 الی 15 دقیقه دم میدیم بعد از دوستای عزیز یک قوری میکشیم دوباره امروی بنجرمی گشنی دیزاین میکنیم و ماست که داریم شبه تریزه میکنیم در ماست میندازیم و امروی فامیل نوش جان میکنیم و در پولیش میتونین نوشیدنی هم داشته باشین که ما هم داریم نوبهار نوشیدنی بسیار یک نوشیدنی خوب است او انار است از انار است بله سیزن هم از انار است بله و اینجا شیر هم است از بله یک گپ دیگه هم براتون بگویم قوت میته برای شما میتونید ما از این بعد تصمیم گرفتیم که در برنامه خود ماست مایه کنم از شیر بسیار یک ماست خوب عالی آماده میشه و این ملک پلسش که است باز شیر قیمقدار است بله بله این اگر مایه کنی و ماست جور کنی خوب صحیح باز قیماق هم میگیره بسیار اوکی صحیح باز طرز تهیه‌شون برشان میگم که چی رقم میشه که در خانه همیشه دوستا بتونن از این شیرا راحت یک ماست خوب به خاطر این شیر ثابت است او نداره بسیار یک ماست خوبش میایه دیروز که حلوای خرما پخته کرده بودی خو مزه‌دار بود صحیح ښه د ایمیل خواته زما او سلام ګران نجیبه جانې زما کلی ډیره خواږه او په زړه پورې خپرونه موده او په ما ډیره ګرانه او په ما هم ډیره زیاته ګرانه زینب .k صحیح ده پوښتنه مې درلودله چې ته کومه رشته لوستې ده ښه د بنډار سیزن 1 اولنی اپیسوډ لاړ شه وګوره په یوټیوب کې آریانا ټلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی نو هلته زما بایوګرافي پرته ده او تا ته به ستا ځواب میلاو شي صحیح ده زینب جانې او ډېر ښایسته ویښتان دي که کولی شي ما ته په انسټاګرام کې زما د پوښتنو ځواب راکړه تا ته انسټاګرام کې ولې تا ته وګوره خپرونه کې نصیب لایو ځواب در کوم زما ویښتان ډېر زیات ښکلي دي دا په تلویزیون کې تاسو ښکلي ښکارېږي دي یعنې موږ ډېر زیات زحمت وباسو ځکه تاسو ښکلي ښکارېږي خو ویښته چې د چا هم ډېر ښي نو هغې دپاره باید د هغې ټیک کیر وشي یعنې موږ اکثرا سر باندې چې دي تیل نه لګوو یا موږ اکثرا زه داسې وګورم موږ رقم شامپوګانې په سرونو باندې وغو زه کوشش دا کوم چې زه بیبي شیمپو چې کوم ده د کوچنیانو چې کومه شیمپو ده هغه استفاده وکړم ځکه دا نورې چې څومره شامپوګانې دي دا ضرر رسوي ویښتو ته صحیح ده نو د مې خواته به ځم د مې نه وروسته چې راشم زموږ میلمه به له موږ سره یي هغې سره
ډیر خوندور بنډار موږ لرو او که تاسو غواړئ چې په دې بنډار کې برخه واخلئ خپلې پوښتنې موږ ته راولېږئ د دمې خواته ځم بیا بېرته راستانه کېږو نو بنډار د نجیبې سره یو وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره نن یو داسې میلمه تاسو ته خپرونه کې لرم چې د هغې بایوګرافي ما ولیدله نو هغې د یو داسې سیاستمدار سره دغه په حکومت کې یا دغه په وخت کې دغه په اقتدار کې کار کړی چې زما یو د ډیرو خوښو شخصیتونو نه دی او دی چې کله د افغانستان نه مسافر شو را بیرته راغله از بزنس مین دلته بزنس شروع کو تجارت شروع کو او بیا دی دا فکر وکړو چې باید زه از رئیس جمهور از پریزیدنت باید وطن ته د دې وطن خلکو ته ځان ورسوم له ما سره ډیر په احترام دوی ته ښه راغلاست وایم له ما سره ناست محمد حکیم تورسن ښه راغلاست تشکر. ما هم هر سلام خدمت شما و کارکنان شما و بیننده های نهایت عزیز گرامی دارم. تشکر. تورسن صاحب تاسو پیژنئ خو بیا هم زموږ ټیم د دوی یو وړوکۍ غوندې بایوګرافي تیاره کړې ده یو ویډیو کلیپ ته دغه ګورو بیا راځو او بنډار ته ادامه ورکړو. محمد حکیم تورسن په کال 1945 د کابل په عاشقانو عارفانو کې د نړۍ ته سترګې غړولې دي. په کال 1988 کې د کابل پوهنتون د فارسي ادبیاتو پوهنځي نه فارغ شوی دی. محمد حکیم تورسن یو لور، 2 زامن او 3 لمسیان لري. هغه په کال 1990 کې د استخباراتو په برخه کې فعالیتونه درلودل. هغه په کال 1991 کې خپل کورنۍ سره هندوستان ته، بیا ازبکستان ته او بیا روسیه او په کال 1998 کې جرمني هیواد ته مهاجر شو. په 2002 خپل تابعیت لغوه او بیرته له افغاني تابعیت سره افغانستان ته راغی او اوس وخت کې هغه د حزب غړیتوب نه لري. محمد حکیم تورسن په کال 1990 کې د ولسمشریزو ټاکنو کې له کاندیدانو څخه دی. بزنس تجارت میگن که پیسه است پیسه و در کشور که افغانستان واری باشه رئیس جمهور یا ریاست یا پرزیدنت شدن کلش مشکلات است، گپاز از هر طرف. با شما که یک زندگی مثل یک تجار واری دارین یا داشتین چرا میخواستین که طرف سیاست بیاین؟ ببینین جانم در کشور ما آنقدر درد است، رنج است، غم است، هندوست، ناامنی است، بی‌عدالتی است، قانون شکنی است که هر انسان چیز فهمه وامه داره تا بتونه در کنار مردم افغانستان قرار بگیره و از مظلوم ترین انسان از کشور دفاع بکنه، بر رفاه، آسایش، سعادت، خوشبختی مردم خود تلاش بکنه. بناهن ما دیدم که در طول 18 سال یک تعداد از القحات در حکومت جاگزین بودن که جز به نفع خود نه به نفع مردم مظلوم افغانستان اندیشیدن، فقط به خاطر بقای خود، به خاطر زراندوزی، به خاطر چور چپاول و غارت. و هر روز ناله و فریاد زنها و مادرها را میشنیدم، گریه طفلای میشنیدم و زندگی بیوزنا را میدیدم، زندگی جوانها را میدیدم که هر روز از بیکاری، بیعدالتی رنج میبرند و در پولی ازی که تقریبا 1,200,000 جوان ما از بیکاری و بیعدالتی فرار کردن به کشورهای مختلف و کشته شدن و یا شهید شدن سربازهای خودم میدیدم که بیشتر مرا رنج میداد. همه این مسائل دست به دست هم داد تا ما ناگزیر شوم بیایم مدافع مردم افغانستان شدم. در قدم اول ندا و صدای مردم افغانستان شدم که در مقابل مافیا، در مقابل تفنگ، در مقابل زورمندا، در مقابل غارتگرا و چپاولگرا
که صدای مردم خفه شده بود. من صدای مردم شدم، صدای مردم افغانستان به حساب بلند کردم و آرزو دارم که این صدا بر همیش همه طور بلند باقی بمانه که میمانه، چون امروز دیگه ترسان تنها نیست، میلیون ها جوان دیگه ترسان است که از میخواین از کشور خود، از مردم خود، از حق و حقوق خود دفاع بکنن. من یه افتخارت دارم، به او خاطر نخواستم که بیشتر تجارت بکنم چون منفعت شخصی ما بود، خواستم که منفعت اولیای کشور و مردم مد نظر گرفته شد. شما گفتین که بیشتر نوجوانا که شما همکار هستن و که شما هستن، چی فکر میکنین علتش چی هستن؟ خب ببینین علتش همی است که در طول 18 سال هیچ زمینه برای رشد جوان ما، برای استعدادهای جوانهای ما فراهم نشده و کس نساخت و هزارها میلیون ها جوان ما که از پنتون فارغ هستند به جاده ها، به چوک ها ایستاد هستند تا کسی ببرشانه برای مرد کاری، تا بتانن یک لقمه نان حلال برای پدر ری سفید و مادر پیچ سفید و اگر زن اشتک دارن برای از اونا ببرن بناهن. ولی متاسفانه که در گذشته ها جوانهای ما توان زیره نداشتن که در مقابل زور، در مقابل زورمند، در مقابل تفنگ سالار، جنگ سالار، در مقابل غاصب، فاسد، مفسد صدای خود بکشن. ولی ترسن چنین قربانی را داد و امروز بازم تاکید میکنم که جوانها در کنارم است و اونا از حق خود دفاع کردنی هستند، دفاع میکنن و صرف یک تعداد از القحاتی که فساد پیشه و چپاولگر هستند، منافع خود در جنگ، منافع خود در ناامنی، منافع خود در کنار یا حضورشان در کنار یک تعداد از چپاولگرا میبینن. اونا مطلق با من نیستن ولی اکثریت قشر خاموش از کشور در کنارم است و مدافعشان هم هستم و یه طور نیست که من اگر رئیس جمهورم شوم برای من بسنده باشه بلکه بیشتر از این تلاش خود کردم، بیشتر از این خدمات عرضه خود کردم، هم برای مردم افغانستان هم برای جهانیان نشان خود دادم که در افغانستان استعداد است، ظرفیت است، توانمندی است، قوت است و نه ای که در طول 5 سال در حکومت وحدت ملی 5 سال ما وزیر داشتیم که سرپرست بوده، حالم سرپرست است. این توهین برای مردم افغانستان است، به این مفهوم که یعنی کادر نیست، در حالی که بسیار کادرهای ورزیده داریم ولی دزد نیست، رهزن نیست، فساد پیشه و چپاولگر نیست، دلسوز است برای کشورش و برای مردمش، بناهن او را کسی وظیفه نمیده، صرف غارتگر و چپاولگر و فساد پیشه. خب سوال من این است که شما گفتین که تاسو دلته به نه درېږي، تاسو غواړئ که تاسو رئیس جمهور شئ نو نور هم ځوانان، نو که تاسو رئیس جمهور شئ نو هغه اغېزې ته څه ورته وایي ارګ ته به ځوانان در رسیږي، د هغو غږ به څنګه در رسیږي ځکه چې تاسو خو به ډېر مصروفه شئ، بیا لرې به نه شئ د ځوانانو نه؟ ببینین من چند چیز خدمت عرض بکنم. من یک بار دیگه از طریق رسانه شما میگم من خدمات عرضه میکنم برای جوانهای افغانستان به این مفهومه که من همه وزارتخانه را به 2 شفت می سازم. درست تا بتانم این جوانهای ما که بیکار هستند، چون وزارتخانه که به 2 شفت شوه بالاتر از 400,000 جوان ما در پشت میزها میاین مامور و مدیر و کاتب میشن، یعنی اشغال وظیفه میکنن، برشان وظیفه آبرومندانه و با وقار پیدا میشه و در پالی ازی این طور نیست که من رئیس جمهور شوم دیگه. من که رئیس جمهور میشم با کار خود، با عملکرد خود، با صداقت خود، با عرضه خدمات من میتونم برای مردم رسیدگی بکنم. نه خب امون نوجوانا برای شما چطور رسیدگی کنه؟ باز بخاطر که سکیوریتی میباشه تا ارگ رفتن و من چند چیزه بگویم، من مثل از اینا نادیده نیستم،
ما و ریاست جمهوری را 5 سال در کنار شهید نجیب بودیم کار کردیم. ما میفهمین در شروع چی یک شخصیت ما گفتم امروز واقعا که یک بندار بسیار مزدار می باشه به خاطر که ما عاشق شهید دکتر نجیب هستیم. شخصیتشان بناهن شما عاشق کارش بودین، عاشق صداقتش بودین، عاشق انسانیتش بودین، عاشق وطن پرستی وطن دوستیش بودین. همین تیم هم که در کنارش بود ما عاشق از این وطن هستیم. ما فقط جز عشق بر از این وطن بالاتر از این دیگه چیز نداریم. بناهن ما مثل از اینا نیستیم. میایم به سوال شما که ما چیز را ندیده باشیم، در بازه های هر بسته باشه. ما در بمو زمان حکومت خودمون ماه 2 بار همراه همه مردم میدیدیم. چون اگر از نزدیکترین عزیز ما وزیر باشه خواهی نخواهی یک کم دروغ میگه، ولی وقتی که مردم بیای ماه 2 بار همه مردم بیبی دردش گوش بکن، رنجش گوش بکن، خواسته هایش کمبوتاتش به او رسیدگی میشه. و زمانی که من اینمی لحظه در استودیو شما هستم، شکل زنده است، همه میبیننم که تورسن در آریانا است. درست. من وقتی که اراس ندارم رئیس جمهور کشم، چرا از این مردم اراس داشته باشم؟ یک بریک میگیریم، پس میایم و از شما میپرسم که چطور بود که شما میتونستین که به مردم عام هر دوم آباد خود برسانین. دماغ لو بهتر از او تاسو هم بریک واخلید. دماغ یوار بیا شراغلاس پرونه بنډار د نجیبې سره میلمه زموږ داسې دی چې ستاسو ډېرې پوښتنې موږ ته روان دي انسټاګرام کې، فیسبوک کې او د ایمیل د لارې هم. خو اول غواړم چې تاسو ته وایم چې اوس د تورسن صاحب سره موږ یس و نو یو گیم بازی کوو، هغې نه وروسته بیا زه د انستاگرام او ستاسو چې کومې پوښتنې دي هغه به ترېنه پوښتم. خب بازی ما این رقم است که من از شما سوال میکنم، مگم شما به همین علامه ترافیکی که هستین اگر جوابت است اگر نه صحیح است، مگم چیز نمیگنی. خب آیا دکتر عبدالله رئیس جمهور آینده خواهد شد؟ خب دلیل اقامت نکردنتان در خارج از کشور رئیس جمهور شدن در افغانستان بود؟ اوکی. خب در تصمیم گیری هایتان همسرتان نقش بزرگ دارد؟ گود. خب امی خوشم آمد به خاطر که ما در افغانستان بسیار کم مردان میبینیم که همسر خدا گپش گوش میکنه، احترامش میکنه و به افتخار در یک برنامه که میره از او میگن. تشکر. خب از راهی که گرفتین راضی هستین؟ خب اگر به هدفتان نرسید دلیل قانع کننده برای خودتان دارین؟ خب شما می توانید در فرصت کم تغییرات بزرگ را در افغانستان بیارید. اوکی. در بین این همه کاندیدها انتخابات به کس خوشبین هستید تا بتواند یک رئیس جمهوری خوب باشد؟ نیستند نیمی بدون شما 17 نفر که دیگه است فکر کنم. خب بدون مصرف کردن دلار کسی رئیس جمهور شده میتواند افغانستان؟ خب حرفایی که شهید دکتر نجیب را حال افغانستان قبول میکنه که درست بود، چون 20 سال پیش به خاطر اقتدار و چوکی قبول نداشت. خب شما به ارتباط خانم گفتین ایره اگر کسی خواسته باشه نخواسته باشه، حلم ثابت کرده، علمای جهان ثابت کرده که میگه در پشت هر مرد موفق دست یک زن است. تا خانم آدم
تا همراه خانم خود ای ساده هم نیست که در عرصه سیاست زمانی که پا میگذاری کوههایی از مشکلات و پرابلم است. اگر اونا حمایت نکنن به این مشکلات رسیدگی نمیشه. امیر شما تسلیم کردین، امیر شما آمدین در تلویزیون گفتین ما کلان تجارا و سیاستمدارا را که میگه ما امور در یک آشپزخانه، در یک اتاق، در یک خانه بند کردن و هر چیزی که اصلا اونا فکر میکنه یا همیشه ما به خاطر شما که گفتین که ها ما خوش شدم. ما یک چیز دیگر هم بگویم. بله. درست. اگر تربیه سالم یک زن که مادر ماست نمی بود، امروز ترسن وجود نداشت، رؤسای جمهور و دانشمندهای وجود نداشت. پس زمانی که یک زن سواد مطرح نیست، در قرا و قصبات اولاد سالم تربیه میکنه و در پالوش دکتر و انجینیر از قرا و قصبات ما هزارها جوان خود داریم که مادر و پدرش بی سواد است. به خصوص مادر، یک مادر که این توانمندی را داشته باشه. ما باور سر زن دارم که زن میتونه کشور هم رهبری بکنه و سهولت ها را برای مردمش صادقانه و عاشقانه فراهم بسازه، چون زن مادر است و دلسوز. تشکر. طرف اینستاگرام میریم، دوستا برای شما بسیار کامنت ها را مانده. فاروق کریمی سلام، تشکر. این که محمد حکیم ترسن در برنامه دعوت کردیم و بسیار قلبا برای شما مانده. تشکر. خب و بازم آرش گفته در اینستاگرام کامنت مانده. سلام نجیبه جان، یک سلام به جناب توسن صاحب. اگر برنده انتخابات ریاست جمهوری شوند برای مهاجرین خارج از کشور زمینه کار فراهم میکند یا کی نه؟ ببینید جانم، طبیعی است که حق شهروندی میبخشین شما مرا جانم میگین اگر خانمتون ببینه باز خانه کت جنگ نکنه. نه خانم جنگم نمیکنه و غیر از او من همه را جان میگم. نه همه را نه، من امروز کل اینترویو شما با بچه ها نگفتین. خودم مشخص میگم که نجیبه جان. ببینین زمانی که حق شهروندی هر کشور از مردم خود دفاع نکنه، خودگه به حساب یک جفا هست که کرده و میکنه. من در طول 18 سال که در حق مهاجرین ما جفا شده و ظلم شده، این دیگه یک جنایت است، خیانت است که در حق هموطن ما شده. ما میبینیم هزارها هموطن ما در کشورهای مختلف به سرنوشت زندگی میکنن. این مکلفیت، وظیفه و واجبی حکومت است که از حق از اونا دفاع بکنه، با وصف از که کسایی که مهاجر میشن از بی‌عدالتی، از قانون شکنی، از فساد، چور، چپاول و از غارت و ناامنی. ولی این مکلفیت یک رئیس جمهور و یک دولت و حکومت است که از حق از اونا دفاع بکنه. در دوران حکومت ترسن به هیچ قیمت افغانم که در هر گوشه و کنار جهان باشه ما از او دفاع کردنی هستم، دفاع میکنم و از حق شهروندیش که بالای حکومت و دولت حق داره دفاع کردنی. سیس. خب محمد سمرغت نوم د لیکلی محمد علم خو امیر خیل له بیلجیم څخه تورسن صاحب نه دا چې که تاسو له شمېر نمایندګۍ څخه مخکې څه کار کوو، تاسو به د هغې بایوګرافي کتلې چې هغوی تجار دي او تجارت یې کوو. بیا هم ستاسو د کمنټونو څخه ډېر زیاته مننه. ایمیلز هم راغلي، فیسبوک خواته به هم ځمه. خو ستاسو څخه یوه پوښتنه دا کومه چې مهرباني تاسو مخکې چې موږ د امید له هغې نه مخکې تاسو ویلي چې تاسو به دا کولی شئ چې هر 2 میاشتې وروسته عامو خلکو سره وګورئ. نو تاسو د سیکیورټي نه ډارېږئ؟ ځکه دا نور خلک چې ځي ټولې لارې بند دي، وی آی پي مومنټ ټولې لارې بند دي. ببینین جانم، زمانی که من رئیس جمهور افغانستان شدم، خب من نمایندگی از مردم افغانستان بنا با رأی و حمایت مردم افغانستان من رئیس جمهور میشم. پس چی اعتراض داشته باشم از این مردم؟ دوست نیستم، غاصب نیستم، فاسد نیستم، مفسد نیستم، چپاولگر نیستم، بناهن از مردمم اعراضم ندارم. ترس ندارین. دماغلو بیت رسانه کی گو بنډار ده نجیبې سره.
وار بیا راغلاست خبرونه بنډار د نجیبې سره او د تورسن سیب سره. حالا برای شما یک بازی دیگه داریم، یک گیم دیگه است. شما صدا میشنوین و برای ما بگین کی هستن. صحیح؟ مهربانی. خب اول غگورو. اگر جنگ بار دیگر بالای ما تحمیل شود، اگر که خدا ناخواسته تجاوز دیگه صورت بگیره، اگر ظلم بالای مردم ما صورت بگیره، بر دفاع از مردم ما از هیچ چیزی دریغ نخواهیم کرد. نبی؟ نه. نشناختمش. احمد مسعود. خب. دیگه؟ دولس کاله مخکې زه ناجوړم سرطان مې تیر کړ 15 کاله مدت د خطر ده زه دروغ جوړ یم ورځې 18 ساعته کار کوم د ورځو کې ورځې مشناسم یک خدا بیامرز است آقای غنی. بل غگ حال برای شما میگم که والی بودم والی هستم. ای آقای کرزه است. نه نیستم. خیلی دوباره یک صدایش بلند کنین انجینیر. کم صدایش پخش بود. صدایش پخش بود. نمیفهم چی مشکل دارن. والی بودم والی هستم. هیچ مقامی مرا برطرف نمیتونم. والی بودم و والی هستم و هیچ مقام مرا برطرف نمیتونه. خب ایره چیز است خب همی لحظم و نامش خب نور. ما گفتم امی چی دایلاگش اگر میشین و میفهمین که کی است که میگه که ما والی بودم هستم. گفتم دیگه. خب اوکی دیگه بخت سعادت صلح و تجلیل استیمن آرزو استگم شو که عزیز وطنم افغانستان حلقه هر دایم خوشلیک منم یشیب بچه جنرال دوستم. واو چقدر خوب. من میدو چیزا گفته بودم احمد مسعود و خود باتور دوستم به خاطر که بچه ها که هستن اکتیو نیستن در رسانه های چیزا ما مگه شناختین. اوکی دیگه ما میخوایم بگوییم که یک تعداد اشخاص افراد هستن یک محتل آمیانه میتم سیر دیده نمیتونن گشنه را سیر کرده نمیتونن. خب اینا را هم مشناسم ولی رشتهش برای من در کدام مسلک هستن؟ در کدام رشته هستن؟ اینا یک تحلیلگر هستن. خب باز باید پلی کنم یا نی؟ خب نامش از ذهنتان میایه؟ دیگه نمیفهمم. خب امیر بس پلی میکنم برای مگو امی گفتنی شما برای کی هست؟ امی کی گفت؟ امی شما دوباره پلی کنین؟ ما میخوایم بگوییم که یک تعداد اشخاص افراد هستن یک محتل آمیانه میتم سیر دیده نمیتونن گشنه را سیر کرده نمیتونن. خب جاوید لودین است فکر میکنم. جاوید لودین نه. و خب اما طور امی که میگه که سیر خب واقعا چه قسم که همه مردم افغانستان گشنه است 4 تا دزد و رازن و هوباش و ولگرد بیایه و تماما خون مردم بخوره و بازی استعلا هم بتن و این مطل هم بتن که سیر دیده ندارن و گشنه را داده. شما بتن به لحاظ خدا که در طول 18 سال همو نان که مردم داشت بخصوص در طول 5 سال نان هم که مردم داشت همو هم گرفت. یک قهرمان ما فری فایتر از باز محمد اونا بودن. اوکی یک دیگه صدا میشنیم. I always knew in my heart that I would end up back in Afghanistan because growing up, I never forgot Afghans. I never forgot Afghanistan, and I always wanted to do something for Afghan people. یک آوازخوان از افغانستان. خب امی مجده؟ مجده جمالزاده واقعا دختر بسیار با استعداد، فامیده، تحصیل کرده، هوشیار و امون رقم وطن دوست هم و یک فیلمش هم ریلیز شده، کتابم ریلیز شده. تبریکیم برشان میگم. امون رقم دخترای افغان که باشه سرش افتخار میکنیم واقعا. واقعا. خب بلغک کوم کرکټ هم چې وخت هغه کرکټ ته رسیدلی او ان شاء الله غواړي چې مطلب د افغانستان لپاره خیر است راوړنې راوړو او جام راوړو افغانستان ته دایم ارمان دی. والا ایرم نشنم. یک ورزشکار است.
خب من بر تماما ورزش احترام دارم و تماما ورزشکارای ما چون هنا هستند که واقعا ما صرف در بعضی از کشورها هوج بیرق ما در سفارت ما در اعتزاز است، ولی یک ورزشکار ما که میره اوجا هم سرود ملی ما نواخته میشه، هم بیرق ما در اعتزاز، که اجازه بتین به تماما ورزشکار خود یک عرض سلام و ادب کنم. تشکر به افتخار کریکتر مجیب زدران. بل اگر جنگ بار دیگر بالای ما تحمیل شود. ریپیت شد. دیگه صدا شما می رقم جواب بیخی صحیح دادین که پرودوسرای ما ورخطا سلام راته واچوه، سلام درته اچومه، ښه خبره راته وکړه، ښه خبره درته کومه، بده خبر دې که راته وکړله، بده خبر درته کومه. والا میرا من نشناختم. باز پلی کنید. نه من اعتراف میکنم که اگر 100 بارم که بانش بازم من نشناختمش. حاجی ظاهر قدیر. خب دیگه و قدر رمرای از اینا چیز خوشش نداری یا نه؟ خب امی هر کسی که مغایر منافع اولیای کشور و مردم باشه و کسی که غارتگر و چپاولگر باشه و کسی که مردم خود مردم افغانستان نادیده بگیره، در درد و رنج و غم و هندوشان به حساب سهم داشته باشه، یکش دوست ندارم. گود. دیگه؟ صحیح. من فکر میکنم دیگه صدام بودن. خیر. اوس دی خبر ترازم لتاسو تاسو یو از شما یک انټرویو پښتو کې وایم. ښه تاسو یو انټرویو مونږ لیدلی په هغې کې تاسو ویلي چې طالبان د خپل ناموس د خپل د څه دپاره د جدایدونو دپاره چې هغې د هغه خپل حقوقو دپاره جنګېږي. صحیح ده؟ خو بیا تاسو دا هم ویلي چې تاسو به ډېر ځای یعنې 10% امن په افغانستان کې راولئ، او په هماغه انټرویو کې تاسو دا هم ویلي چې ایران، هندوستان، پاکستان، روسیه، انګلستان دا ټول هغه ملکونه دي چې د طالبان سپورټ کوي، هر یو کس خپله ډله لري. نو دا دومره ډېر ملکونه چې دا سپورټ کوي او دا به بیا څنګه تاسو کولی شو چې 10% زر تر زره امن راولئ؟ ببین جان، من زمانی که میگم طالب به خاطر عزت و شرف و وقار خود می جنگه، نه در مجموع. یک تعداد از طالب های ما هستند که توسط اینمی افراد اشخاصی که به عزتش، به شرفش، به وقارش، به ناموسش، به جایدادش تجاوز صورت گرفته، ناگزیر شده که سلاح ورداره و از عزت و شرف و وقار خود و سایر هموطنان خود دفاع بکنه. یک دوم دیگه اونا علیه که شعارشان هم هست که علیه کسایی می جنگیم که با سرنوشت کشور و مردم ما بازی کرده. و ای که به ارتباط کشورهایی رم که شما نام گرفتین که یک تعداد از القهاد رهبرایشان با این کشورها در ارتباط است، نه طالبه که به داخل افغانستان می جنگه. چون ما تجربه داشتیم و این آشکارا هم میگم، اکثرا اینمی مجاهدین قمانداناشان ما را میشناسه که پروتکولی های ما بود. 85% قماندانای مجاهدین در دوران حکومت شهید نجیب پروتکولی ما بودن. ما این تجربه را داریم، ما مراجعه میکنیم بر اونمو افغان ما، اونمو کسایی که در قرا و قصبات می جنگن، یا از ظلم یا از بیعدالتی یا فریب خورده، ماشین جنگی رهبرای اینا است. بنان امرای از اینا زمانی که مذاکره و مفاهمه شوه یک تعهد کار داره، یک اراده که در طول یک پس میکردم یک بریک میگیریم، پس دینمی گپ شما پس میایم، بخاطر ما کلگی صلح میخوایم. سون مراد شما بر ما میگین دما.
شراغلاس خبرونه بنډار د نجیبې سره انستاګرام تو فیسبوک ته مونږ تاسو سپتم ویلې مې زیاتره په سوشل میډیا کې یا موږ چې تاسو کوم عکس شریک کړی د خلکو مثبت کامنټ پرې ده سیده مثبت او دا واقعا ډیره خبره ځکه زموږ د افغانستان سوشل میډیا کې تاسو ګورئ هر خواته منفیت ته او بې منطقه خبرې دي خو دا یوه ډیره خبره ده چې تاسو ته زیاتره خلکو زیاتره فیصدي چې د هغه د مینې او مثبت کامنټس خب اجازه بدین که ما از همه دوستا و اعزام وطنهای خود ابراز سپاس و تشکری بکنم تشکر از لطف و محبت شد زه تاسو څخه پوښتنه لرم اگر رئیس جمهور شوید به دکتر عبدالله و انجینیر گلبودین کدام بخش حکومت را میدهید؟ اصلا اینا خود نه تنها که در حکومت نمی باشند بلکه اینا از اینمی جفاهایی کردن در حق از این ملت و مردم پاسخگو باشند و باید به محکمه معرفی شن. بله نه تنها که جای ما شعارم است که در حکومت ترسن غاصب و فاسد و مفسد و جنایتکار و فساد پیشه نه جای داره و نه جای خود داشت. خب اگر شما بخیر رئیس جمهور شوین چی تصمیم دارین به سینماگرا یا به سینمایی که افغانستان داشت سالها پیش و مردم آمده به اینا و خاص کرد به هنرمندای که ما اینجا داریم در افغانستان؟ ببینین سینما همون هنرمند تمثیل که میکنه بله. درست نسبت به ما اثرگذار است برای که او با هنر خود بر مردم همه چیز میفهمونه و زمان که من رئیس جمهور شوم شما قبول بکنین که رشد سینما رشد هنر در عرصه های مختلف من توجه خواهد کردم برای که اینمی هنر و هنرمند است و یک تعداد به حساب حرفای دارن در ارتباط هنرمندا و منفی که میل هم شنیدیم که ما باید بگویم که میگه خدا کچه میسازه من مرد ببینم همو کسی را که او تمثیل را که میکنه همو کچگی را او بکنه این شهامت پیدا بکنه او کچگی نیست بلکه یک شهامت است یک جرأت است و یک ابتکار است استعداد است که خداوند بر از او داده و او میتونه تمثیل بکنه و خود دمو قالب پیدا بکنه و یک چیز دیگر هم بگویم که امی بوی تامه که میای مرا باز اوقات ور خطا میسازم تشکر از یلدا جان که فکر میکنم چیز بسیار خوشمزه را پخته کردن که هر لحظه و هوش و گوش ما همون طرف است طرفش میره مگم یک سوال دیگه دارم زیادتر هنرمندای خوب ما افغانستان که هستن به خاطر که وضع افغانستان امو رقم نیستن که اونا اینجا زندگی کنن حتی نمیتونه که آزادانه کنسرت بده شما چی زمینه برش مساعد میکنین بخیر که شما رئیس جمهور شدین؟ خب من مطمئن هستم زمانی که من رئیس جمهور شدم در هیچ عدالت است قانونیت است در هیچ صلح است ثبات است آرامش است مطمئن باشین که همه مردم ما دوباره بازگشت میکنن به کشور و هنرمندای ما نغمه میتونه که باز کنسرت بده در کابل؟ چرا نمیتونه؟ ما خو حکمتیار نیستم که ما او را بگویم که چیز سنگر برو جنگ کن در سنگر برو جنگ کن و جنگ نغمه و جنگ هر هنرمند ما علیه بنیادگرایی و فوندامنتالیستی علیه مزخرفات و خرافات اینمی هنرش است بگذار که مردم ما نفس آرام بکشه تا بکی صدای توپ و تفنگ تا بکی صدای ناله و فریاد مادرها بگذار که مردم از هنرمندای ما که اونا هنرنمایی بکنن در عرصه های مختلف مردم ما یک تبسم باشه بلپایشون امو کل هنرمندای ما که در خارج کنسرت میشن دارزوی اینمی هستن که یک کنسرت خوب همیجا در وطن خود بتیم خب یک دیگه سوالم از شما دارم که شما خودتون اشپزی یاد دارین؟ کدین کدام وقت؟ والا متاسفانه نه خب معمولا همه میگن خب ما هم امی تخم یاد دارم پخته کنم بله دیگه آشپزی را یاد ندارم خب سعید برای بگوین که شما فیلم ها رو میبینین؟ بله چرا نه قبلا دیدیم قبلا که دیدیم کی را خوش داشتین؟ دختر فیلم کی را خوش بچه فیلم کی را خوش داشتین؟ خب از هنرمندای هندی و هنرمندای افغانی ما هم هیجا بودن فرض مثال دیلیپ کمار بود راجندر کمار بود دیگه مدوبالا
اونا بودن؟ نه دیگه اونا خب بسیار قدیمی، بله اونا بودن. فرض مثال هما مالانی بوده، راجش سلیم شاهین هم که از ما یعنی اون خب نمیبینید؟ سلیم شاهین هم همون فیلمایش ندیدیم، ولی دیگه هنرمندای ما سلام سنگی بود و بسیار آوازخوانا را هنرمندای از خود افغانستان کدام آوازخوانا را شما وقتی که در خود در پنتون می رفتین و گوش خب احمد ظاهر بود، ظاهر ویدا بود، احمد ولی بود، نعیم پوپل بود. دخترها هیچ گوش نمیکردین؟ خب نه، یعنی از اونا شروع بکنم و در پالوی ازی هنگامه بود، پرستو بود و سایر هنرمندای بسیار شیرین کلام و شیرین حواز داشتیم بسیار خوب. که افتخار بودن می آفریدن و افتخار هم برشان میکنیم در هر جایی که هستن. اگر زنده هستن خداوند بنیا زنده داشته شما باشن. که رئیس جمهور شوین انشالله، باز اگر ما بخوایم که بعد از او برای ما اینترویو بتین، ما در عرق میایم یا شما پس میاین استودیو؟ من یک چیز ما برای شما بگویم، همین لحظه من کاندیدای ریاست جمهوری هستم، درست؟ دیگه هم شک شبه نیست که من رئیس جمهور آینده از این کشور هم هستم. چی فرق میکنه که من همیشه پیش شما و زمانی که من رئیس به خاطر که اونو نمیای میترسن میگه را کسی میگه مرا نه، یک چیز است، یک گرده کار داره، یک جگر کار داره، یک شامت کار داره، درست؟ و من همیال اگر صدا بزنم هر که میلرزه صدای مرغک نمیشه. نه مثل از واقع یک صداگک میزنه صدایشان مرغک میشه و هزار یک رقم جنجال دیگی، درست؟ با اون نسبت من هیچ صدای ترسن است و غیر از او. شما ببینین، بازم میگم خودستایی هم نیست. در طول 5000 تاریخ افغانستان کسی که مافیا، زورمند، تفنگ همه چیز حاکم باشه باز حلش بخیزه صحبت بکنه و چهره های کثیف کلش افشا بکنه. بلا استثنام گفتیم همیش عالم میگم این شامت کار داره، این غیرت کار داره. ما ترسن غیرت از این داره که با روز که صدا بکنی باز بیاید در استودیو شما. امی برنامه پیش ما است. میریم طرف یلدا جان. آها بیاین که دیگه ما را یلدا جان. آها که امی خوراک پخته کنن، شما یک کم ضربه نشین برای ما بگوین که واقعا و من امیرم میگم برای بیننده ها که من خود همگیتان میفهمین که من راست میگم. یلدا جان در خطر دیگه توکلت به خدا یلدا جان. در خطر است. در خطر است. چی میگه؟ وجدانن برای شما میگم بیننده‌های عزیز. دستپخت یلدا جان بسیار عالی، بسیار خوشمزه. همین که در ابتدا هم گفتم که همون طعم که میداد، بویی که داشت، مرا گوشم همین طرف آورده بود. خوب شد که گرفتم هم خوردم، ولی را میخورم هم بیننده ها خاطرتان جمع. تشکر از آمدنتان، واقعا خوش شدم. لطف میکنید، قربان شما. واقعا شخصیت شما واری که در سیاست داشته باشیم که نوجوانا را تشویق میکنه، واقعا روحیه بسیار خوب برای ما دادیم و امی یک ساعت بسیار زود که شما تیر شد. قربان شما. عزتمند شی، دیر زیاد منن یک جای میگیم افغانستان زنده باد. افغانستان زنده باد.